بعضی وقتا میزنی و اسکوات میدی لابی، شات قشنگ میزنی، همه کار میکنی ولی دلت راضی نیست. به خودت میگی چرا دلم راضی نیست از این بازی کوفتی. بعد میفهم که بابا گیر کرده تو این دنیای لعنتی بیروح، تک و تنها بدون رفیقات. حتی دلت تنگ میشه باسه اون بهونه های الکی رفیقت که میگفت لج دارم یا مثلا نتم خرابه یا هر چی، دلت تنگ میشه واسه اون بهونه های الکی. پس قدر با هم بودنتون رو بدونید، چون ماها ندونستیم و الان تنها موندیم. امیدوارم که هیچ وقت درک نکنید که تنها بودن تو بازی یعنی شیفته. Come on.